انقلابی، جنرال، یک مدرنیزه کننده بزرگ و یک ظالم. جوزف استالین میتونه ادعا کنه یکی از تأثیرگذارترین چهره‌های قرن 20. در ابتدای کارش فروتنانه به رهبر اتحاد جماهیر شوروی تبدیل شد، کشوری که یکی از بزرگترین ابرقدرت‌های جهان بود. جوزف از قربانی کردن کسی یا چیزی برای رسیدن به قدرت نمی‌ترسید. مخالفان سیاسی اون به بدترین شکل تیرباران می‌شدند. اگر در شوروی بودین و یک مخالف سیاسی، احتمالاً توسط پلیس‌های مخفی استالین شکار می‌شدین و در کنار میلیون‌ها نفر که قبل و بعد از شما بودن و قرار بود باشن به اردوگاه جزیره گولاک محکوم می‌شدین. این داستان منه. جوزف استالین. اسم اصلی من جوزف جوگاشویلی که بعدها به جوزف استالین شناخته شدم. در 6 دسامبر در شهر کوچیکی به اسم گوری در گرجستان در حومه امپراتوری روسیه به دنیا آمدم. مادرم یک خیاط ماهر و پدرم پینه دوزی موفق که پسرش تربیت راحتی رو تجربه کرد. اما بعد از اینکه پدرم احساس کرد دیگه دارم از دست میرم، به مشروب روی آورد و شروع به کتک زدن من کرد. در نهایت هم دوام نیاورد و خانواده ما رو رها کرد. اما خب اون همیشه برای من بهترین رو میخواست. مادرم منو به مدرسه الهیات فرستاد تا اونجا بتونم کشیش بشم و سلسله مراتب اجتماعی رو سمت بالا برم. در مدرسه دانش آموز نمونه بودم و به خاطر سخت کوش بودن و آواز خوندنم در گروه کور کلیسا معروف شدم. اما در اواخر نوجوانی زندگی مذهبی من برام تموم شد. ازش ناامید شدم. اونجا بود که تصمیم گرفتم به یک باشگاه غیرقانونی کتاب ملحق بشم و از داستان‌ها الهام بگیرم. یکی از شخصیت‌های کتاب که روی من تاثیر بسیاری گذاشت، کبرا قهرمان داستان گرجستانی بود که بعداً در سالهای اولیه انقلاب ازش استفاده کردم. بعد از اون شیفته آثار مارکس و نظریه‌اش شدم. نظریه‌ای به اسم مارکسیسم که یکی از محبوب ترین اشکال سوسیالیسم در جهان بود. بعد از اون نم به سیاست علاقه‌مند شدم. اولین کاری که کردم وارد یک گروه سوسیالیست دموکرات شدم که یکی از احزاب انقلابی بود و هدفش هم سرنگونی سلطنت روسیه. ولی خب به خاطر مداخله‌هایی که در سیاست‌های انقلابی داشتم از حوزه علمیه بیرونم کردم. وقتی که وارد احزاب شدم همه منو یه آدم شرور و کینه‌توز توصیف می‌کردن که مایلم به اعمال افراطی برای تسلط به حزب. بعد از این اتفاقات تونستم با آموزه‌های ولادیمیر لنین، یکی از رهبرای جناح سوسیالیست معروف بلشویک‌ها که مسیر عملی رادیکالی‌تر و ستیزه‌جویانه تری رو دنبال می‌کرد و بعد از این اتفاق تونستم به یکی از بلشویک‌های پیشرو در گرجستان و نواحی اطرافش بشم. در سال 1906 با همسر اولم کاترینا سوانیتزه ازدواج کردم که کمتر از یک سال بعد اولین پسرم یاکوف به دنیا آمد. اما زندگی خطرناک یک انقلابی همیشه پر از چالشه. بعد از سفر به شهر باکو همسرم با ما همراه نشد. کاترینا به طور جدی سقوط کرد و در نهایت در سال 1907 درگذشت. مرگ اون تاثیر عمیقی روی من داشت. این موجود قلب سنگی منو نرم کرده بود. استالین بعد مرگ همسرش همه چیز رو رها کرد، حتی یاکوف 8 ماهه که از اون به بعد توسط خانواده مادریش بزرگ شد و استالین برای دیدن اونم برنگشت. انگار مرگ همسرش قلب اونو برای همیشه سنگ کرده بود و دیدن بچه که یادآور خاطرات اونه اذیتش میکرد و تا چندین سال هم برای دیدن پسرش برنگشت. برای حزب همه کار میکرد. برای به دست آوردن پول و منابع از سرقت مسلحانه تا باجگیری انجام میداد و همین موضوع باعث شده بود که اون رو مرد فولادی بدونن. در نهایت استالین تو سال 1913 توسط پلیس دستگیر شد و برای 4 سال به سیبری تبعید شد. خود استالین در این رابطه میگه برای 4 سال منطقه‌ای که مهمان نوازی معنایی نداشت در شرق روسیه محکوم شدم. یکی از بدترین دوران زندگیم. وضعیت سلامتیم به شدت بحرانی بود و ضعیف شده بودم. اونجا تو انزوای خودم به خلق آثار انقلابی پرداختم و اونجا نام خانوادگی خودم رو با استالین عوض کردم. در سال 1917 به نظر می رسید رویای انقلابی استالین به پایان رسید، چون هنوز توی تبعید بود که خبر خوشی رو دریافت کرد. کاری که 15 سال زندگیش رو صرفش کرده بود بالاخره به سرانجام رسید. بیش از 100 میلیون نفر بعد از سالها نارضایتی، فقر، ناکامی‌های افتضاح در جنگ جهانی اول و ناکامی‌های شخصی پادشاه باعث شد که به حکومت 300 ساله تزارها پایان بده. استالین بعد از این خبر از تبعید خودش رها شد و برای رسیدن به هدف خودش دوباره به مرکز روسیه برگشت. اما خب لنین استاد اون هنوز راضی نبود.
خواستار انقلابی دیگه بود که حکومتی سوسیالیستی قدرت رو به دست بگیره. مقاومت درون حزبی در برابر ایده‌اش با ابراز مخالفت جوزف همراه شد. لنین برای کنار گذاشتن جوزف جایی در کمیته مرکزی بلشویکا بهش میده که نفوذ زیادی خواهد داشت. برای اون اولین باره که طعم واقعی قدرت رو قراره بچشه. در اکتبر بلشویکا انقلاب دومی رو ترتیب دادن و دولت موقت رو کنار زدن و خودشون رو به عنوان رهبران کشور تثبیت کردن. خود استالین در این رابطه میگه به عنوان یه بلشویک پیشرو حالا یکی از قدرتمندترین مردان کشور بودم، اما هنوز مبارزات انقلابیمون به پایان نرسیده بود. این اتفاقات به 5 سال جنگ داخلی منجر شد و باعث شد خشمی که نسبت به خیانتکارهای سرزمینم داشتم سرریز بشه و خیلی‌ها لقب رهبری ظالم و بیرحم رو به من بدن. من توسط لنین به فرماندار شهر ساریتین منصوب شدم تا برای بلشویکا غلات به دست بیارم و سازماندهیشون کنم. نیروهای مبارزه محلی فاقد هر گونه دانش و تجربه نظامی بودند و این باعث شدش که جوزف به شکل نادرست اوضاع رو مدیریت کنه و بعد از تنها 2 ماه تحت فرمان اون بودن شهر در آستانه فروپاشی قرار گرفت. بسیاری از سربازهای تحت فرمانش جونشون از دست دادن و استالین با این فاجعه مدیریتی روبرو شد. تکنیکی که بعداً به یکی از عناصر اصلی زندگی سیاسی جوزف تبدیل شد. اون به ترور روی آورد. بعد از ترورها این فاجعه ها رو به گردن جاسوسا و خرابکارهای ضد انقلابی مینداخت که بر اساس شواهد ضعیف و ساختگی مجرم شناخته میشدن و سپس به دستور استالین اعدام میشدن. استفاده از وحشت برای سوزاندن تمام روستا و دستگیری هر کس که جرأت داشت به او بحث کنه ختم میشد. جوزف به شدت به پرسنل نظامی خودش مشکوک بود که اغلب از ترفندهای پاکسازی خودش استفاده میکرد و اونا رو از سر راهش برمی‌داشت. رئیس ارتش لئون تروتسکی که استالین رو فرد خطرناک و رقیب سیاسی خودش میدید، نارضایتی خودش رو به لنین رسوند که باعث حذف استالین از زاریتین و شروع یک رقابت مادام العمر بین این 2 نفر شد. رقابتی که در سال 1922 فقط یکی از اونها جان سالم به در برد. همون سالی که اتحاد جماهیر شوروی به طور رسمی تأسیس شد. در همون زمان استالین به عنوان یکی از اعضا انتخاب و دبیر کل منتصب شد. سمتی که باعث قدرت جوزف شد. اون دستور کار جلسات دولت شوروی رو تنظیم می‌کرد. این سمت قدرتی رو به اون میداد که مشاغل افراد زیادی از زیر دستان استالین میگذشت. در اواخر سال 1922 در خلأ قدرت در بالاترین سطوح حکومت شوروی پدیدار شد، زمانی که لنین بیمار شد و سکته‌های متعدد توانایی اون رو برای اداره کشور مختل کرده بود. زمانی که این اتفاق برای لنین افتاد، رقیبم تروتسکی خیلی تلاش کرد به لنین نزدیک بشه. حتی یک اتحاد با لنین در حال مرگم برای خودش درست کرد که امتیازهای قابل توجهی توی جنگ قدرت بهش میداد. منم اون زمان تحت فشار بودم و با تماس گرفتن با همسر لنین با کلماتی توهین‌آمیز باهاش صحبت کردم و این اتفاق انقدری برای لنین ناراحت کننده بود که خواستار برکناری من از دولت بشه. اما خب تونستم موقعیت خودم رو حفظ کنم. شکافی که بین استالین و لنین پرنفوذترین و محترمترین مرد کشور ایجاد شده بود، حرفه سیاسی اون رو به شدت در موقعیت خطرناکی قرار داده بود. در سال 1924 لنین میمیره و به استالین این فرصت داده میشه تا دیدگاه عموم رو نسبت به خودش عوض کنه. جوزف تلاش کرد تا کنترل مراسم تشییع جنازه رو به دست بگیره و به خودش نقش مهم سیاسی رو بده. در میدان سرخ مسکو استالین خودش رو میراث لنین در تبلیغات شوروی به تصویر کشید. استالین ماهرانه وقایع رو دستکاری میکرد تا به قدرت رسیدن خودش رو تضمین کنه، رقبای خودش رو مقابل همدیگه قرار بده و زمانی که حمایت کافی رو به دست آورد، موقعیت مناسب تروتسکی در دولت از دست رفت. استالین بالاخره تونست قدرت رو به دست بگیره. حالا که تعداد مخالفان کمی باقی مونده، میتونه به طور سیستماتیک استراحت کنه و مخالفان خودش رو تبعید کنه تا به عنوان تنها رهبر در سال 1928 شناخته بشه. بریم از زبون خود جوزف بشنویم. زمانی که بالاخره تونستم قدرت مطلق رو به دست بیارم، تصمیم گرفتم اتحاد جماهیر شوروی رو تبدیل به یکی از کشورهای مدرن و ابرقدرت کنم. تو سال 1931 تو سخنرانی گفتم ما 50 یا 100 سال از کشورهای پیشرفته عقبیم. باید تلاش کنیم تا تبدیلش کنیم به 10 سال یا اینکه شکست خواهیم خورد. رشد صنعتی شوروی آغاز شده بود. بی‌توجهی به توصیه‌های کارشناسای اقتصادی شدید شده بود. استالین تصمیم گرفته بود تا رشد اقتصادی رو 2-3 برابر کنه که هیچ کدوم از این اهداف عملاً برآورده نمی‌شد. اون تونست فقط نیمی از طرح‌های خودش رو عملی کنه. اما علیرغم این تولید، افزایش قابل توجهی در رشد اقتصادی اتحاد جماهیر شوروی که این مورد باعث شدش که شوروی تبدیل به یکی از کشورهای صنعتی مدرن تبدیل بشه.
برای حمایت از صنعت تضمین کرد سیاست‌های جمعی‌سازی اجباری باید صورت بگیره و اینطور هم شد. دهقانان که بزرگترین گروه مردم کشور بودند، از مالکیت خصوصی خودشون محروم شدند و مجبور بودند در مزارع جمعی کار کنند که اون هم برای دولت حساب می‌شد و هر کسی هم که امتناع می‌کرد مورد ضرب و شتم قرار می‌گرفت یا به اردوهای کارهای اجباری که مرسوم به گولاگ شده بودند فرستاده می‌شدند که اونجا با مخالفان سیاسی به عنوان برده بهره‌کشی می‌شدند. اما خب اینجای کار تموم نشد. سیاست‌های استالین با مخالفت‌های شدید روبرو شد. بسیاری از دهقان‌ها ترجیح میدادن محصولات خودشون رو بسوزونن و حیواناتشون هم سلاخی کنن به جای اینکه اونا رو دولت حساب کنه. واکنش استالین به این جریان به شدت افراطی بود. روستایی‌هایی که حاضر به رعایت این قانون نبودن توسط نیروهای هوایی بمباران می‌شدند. دهقانا انگیزه کافی نداشتند و همین موضوع باعث شده بودش که تولید کشاورزی شاهد کاهش شدیدی بشه که منجر به قحطی ویرانگری شد که در سال 1932 و 1933 به اوج خودش رسید که این قحطی باعث مرگ بیش از 7 میلیون نفر شد و میلیون‌ها نفر دیگر معلول دائمی باقی موندند. در اون شرایط والدین فرزندان خودشون رو برای کمی غذا می‌فروختند. بیماری‌ها فراگیر شده بود. حتی آدمخواری هم توی اون شرایط دیده میشد. هر کسی که انبار قلعه نگه می‌داشت متهم به احتکار میشد و مورد ضرب و شتم قرار می‌گرفت تا زمانی که ذخایر خودش رو رها کرد. این به این معنی بودش که استالین فقط اوضاع رو بدتر می‌کرد. صادرات 2 میلیون تن غذا به خارج از کشور و منع خوردن غذاها برای کسایی که در همونجا بودن تنها گزینه‌ای که برای مردم بی‌دفاع گذاشته بود مرگ بود. اینها بهایی بود که استالین برای صنعتی شدن کشورش می‌پرداخت. بعد از این جریان ترور مخالفان گردن کلفت استالین از سر گرفته شد. بریم از زبون خودش بشنویم. اطرافم پر شده بود از آدمای خائن. همش نقشه می‌کشیدن برای سرنگون کردن و قتل من. پس منم تصمیم گرفتم تا قبل از اینکه اونا بخوان نقشه‌شون رو من عملی کنن، من بهشون خنجر بزنم. اولین مخالفی که باید کشته میشد سرگئی کیروف، سیاستمدار شوروی بود. یه سری افراد رو خب سخت بود همینجوری بخوام بکشم، پس مجبور بودم دلیل تراشی کنم تا راحت‌تر بتونم سرشون رو زیر آب بکنم. تو سال 1936 تا 1938 مخالفای خودم رو با پرونده سازی از جلوی راهم برداشتم. اونا رو میفرستادم برای مجرم سازی ساختگی و برای افرادی که داشتم اونقدر شکنجه میشدن که حاضر باشن برای مرگشون اعتراف به کارهای نکردن بکنن، مرگشون رو طلب کنن و در نهایت هم مورد هدف گلوله قرار میگرفتن. وقتی که از استالین میپرسیدن که چرا این کارا رو میکنی، حتی وفادارترین اشخاصت، اون اظهار داشت که قدرتشون بیش از اندازه شده. خیلی از افراد به دلیل کار کردن به عنوان مأمور برای تروتسکی محکوم میشدن که بیش از 35,000 افسر یا تیرباران شدن یا زندانی. اما این جریان به همینجا ختم نشد. بعد از مدتی مردم عادی تشویق شدن به گزارش دادن افراد مشکوک دور اطرافشون و بسیاری این کار رو برای مورد هدف قرار نگرفتن خودشون انجام میدادن. بالاخره پلیس مخفی استالین تبدیل به یکی از قدرت‌های بزرگ شد که رئیسش نیکولای یاروف بود. افسران خودش رو با تعیین سهمیه دستگیری و اعدام و پاکسازی می‌کرد تا استالین رو تحت تأثیر قرار بده. در سال 1937 و 1938 متوسط 1500 نفر در روز کشته می‌شدند و 1.6 میلیون نفر دستگیر شدند که 700,000 نفر اونا با تعداد نامعلومی در اردوگاه‌های کار و اتاق شکنجه می‌مردند. زمانی که وحشت بزرگ استالین شروع به فروپاشی کرد، روابط بین‌الملل در حال رسیدن به نقطه جوش بود. اروپا به زودی وارد جنگ جهانی دوم شد. با تجاوز شوروی به لهستان، حدود 22,000 لهستانی زندانی و برای جلوگیری از هر گونه مخالفت ایدئولوژیک کشته شدند. در همان زمان بود که یکی از مأمورین مخفی استالین تونست لئون تروتسکی، رقیب دیرینه استالین رو در یکی از شهرهای مکزیک ترور کنه. همه چیز در همین حال برای استالین تغییر کرد. هیتلر زیر پیمان عدم تجاوز به شوروی زد. استالین همان سیاست خودش رو در جنگ عملی کرد. بریم از زبان خود استالین بشنویم. به نظر من کسی که به کشور خودش پشت کنه و حاضر نباشه جونش رو برای کشورش بده، بهتره که با خفت بمیره. پس دستور دادم در میدانهای نبرد هر کس تصمیم به عقب نشینی داشت، نیروهای عقب‌تر خودش تیربارانش کنن تا کسی دیگه هوس نکنه به کشورش خیانت کنه. بالاخره بعد از عقب راندن آلمانی‌ها باعث شدش که استالین رو قهرمان خودشون بدونن. اما به چه قیمت؟ به قیمت جان باختن 25 میلیون نفر از مردمان کشورش که بیشترین تلفات در کشورهای حاضر در جنگ جهانی دوم رو متحمل شد. استالین با تصویر خودش مشکل داشت و همیشه در حال نشون دادن چیزی جز واقعیت خودش بود. سعی می‌کرد با کفش‌هایی که قدش رو بلندتر نشون بدن که قد 5.4 فوت خودش رو پنهان کنه، یا برای نشان ندادن زخم‌های صورتش که حاصل آبله در جوانیش بود از آرایشگران و عکس‌های ایربراش تلاش می‌کرد که صورتش رو صافتر نشون بده. کسایی که با استالین دیدار می‌کردن اغلب شوکه می‌شدن.
از دیدن مرد کوچک که از ریخت افتاده، چون متفاوت‌تر از اون تصویر قهرمانیه که در تبلیغات شوروی نشون میدادنش. استالین اواخر عمرش پارانوید و تنها شده بود. کسی در اطراف اون نبود که بتونه بهش اعتماد کنه. اولین پسرش یاکوف که توی جنگ جهانی دستگیر و کشته شد. البته استالین توی سال 1919 با همسر دومش ناجدا الیلیوا ازدواج کرد، گرچه مدام بهش خیانت میکرد و در نهایت هم توی سال 1932 همسرش خودکشی کرد. واسیلی به عنوان فرزند یک دیکتاتور مشکلاتی رو تجربه میکرد. واسیلی جوانی مغرور و بی‌مسئولیت بود که عادت داشت در طول جنگ با اون مانند خانواده سلطنتی رفتار بشه. در 24 سالگی به ژنرال تبدیل شد، اما با بی‌مسئولیتی کامل رفتار میکرد. زمانی که به ماهیگیری میرفت تلاش میکرد که با ماده‌های منفجره ماهی‌ها رو شکار کنه، اما همین کارش باعث شد که یکی از افسرهایی که همراهش بود جون خودش رو از دست بده. در نهایت هم با اعتیاد به الکل دست و پنجه نرم میکرد و تو 30 سالگی بعد از مرگ پدرش به تعدادی بیماری مزمن مبتلا شد و بعد مدتی هم افتاد زندان. تو اواخر سالهای زندگی جوزف به دلیل سالها سیگار کشیدن و مشروب خوردن سلامتیش رو به افول بود. زمانی که استالین حالش وخیم شده بود، افراد میترسیدن که وارد اتاقش بشن، چون تو اواخر این سالها استالین عقیده رو داشت که پزشکاش قصد دارن اون رو بکشن. بعد از ساعت‌ها تصمیم ورود به اتاق استالین گرفتن و ساعت‌ها طول کشید تا افراد مطمئن بشن که باید با پزشک تماس بگیرن، اما دیگه دیر شده بود. مشخص شد که دیکتاتور دچار خونریزی مغزی شده و در 5 مارس 1953 جوزف استالین درگذشت.